مورد بعدی در رابطه با کاهش جوجه درآوری هست. سلام. امروز میخوام در رابطه با کمبود منگنز در جیره‌های غذایی دام و طیور نکاتی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. در ویدیوهای قبلی در رابطه با مخلوط کردن منگنز نکاتی رو خدمت دوستان ارائه کردیم. همونطور که میدونید منگنز یکی از عناصر معدنی ضروری است که حتما باید در جیره‌های غذایی دام و طیور مورد استفاده قرار بگیره. نکات رو به صورت تیتروار من خدمت شما عزیزان ارائه میکنم. یکی از مهمترین کمبودهای مربوط به منگنز مشکلات مربوط به وتر پای طیور هست. وتر پا به طرفین کشیده میشه و طیور در واقع نمیتونن سر پا بایستن. مورد بعدی در رابطه با خشکی پا هست. دوستان، خشکی پا و خشکی عضلات پای دام و طیور هست. در انسان هم البته این موارد دیده میشه و خشکی پا یا خشکی عضلات پا یا مشکلات مفاصل اینا همشون در دام و طیور انسان به صورت مشترک اینها دیده میشن. مورد بعدی در رابطه با کاهش جوجه درآوری هست. اگر میزان منگنزمون پایینتر بیاد، جوجه درآوری در بخش هچینگ جوجه ها در کارخانه جوجه کشی این هم پایینتر میاد. اینو حتما باید در گله های مرغ مادر اینو باید رعایت کنیم و منگنز به اندازه کافی به گله های مرغ مادرمون داده بشه. مورد بعدی ضعف عضلات هست. دوستان ببینید ضعف عضلات چه به صورت عمومی یا مشترک در تمامی دام ها و حیوانات دیده میشه و دام ها معمولاً با ضعف عضلانی و ایستادن مواجه میشن. چه بسا ما در گله های گاو شیری و در گوسفندان این رو به خوبی میبینیم که دام قادر به سر پا ایستادن نیست، یعنی مشکلات و ضعف عضلانی رو به همراه خودش داره. اینم مربوط بیشتر میشه به کمبود منگنز. یک نکته ای رو هم خدمت دوستان عرض کنم که در چنین مشکلاتی که برای دام و طیور به وجود میاد ما بیشتر توجهمون به ویروس ها و باکتری ها و اینجور مسائل میره. حتما این رو در نظر بگیرید. شما گله های خودتون رو چک کنید و ویتامین ها و مواد معدنیشون رو در جیره های خودتون حتما اینها رو مورد بررسی قرار بدید و بتونید از اون مسیر وارد بشید. اگر چنانچه شما متوجه شدید که تمامی اقلام مواد غذاییتون مناسب هست، استاندارد هست و مطابق با جداول استاندارد NRC هست، برید سراغ مسائل دیگه من جمله باکتری و ویروس و مسائل عفونی که از اون طریق پیگیر مشکلات دام و طیور خودتون باشید. یکی از مهمترین کمبودها مربوط به برگشتن سر جوجه به عقب هست. دوستان ببینید در معمولا کمبودهای منگنز این کاملا قابل مشاهده هست. من خودم از نزدیک تو فارم‌های گله‌های مرغ مادر در حتی در گوشت این رو کاملا مشاهده کردم و دیدم که سر در واقع مرغ‌ها به عقب برگشت داده میشه و اینم مربوط در واقع به اعصاب مرکزی و محیطی در واقع گله خودمون هست. اینو باید حتما مد نظر قرار بدیم. یه حالت استارگازینگ هست، یعنی در واقع ستاره نگری هست و بیش از ستاره نگری، یعنی بیش از اون برگشت دادگی سر به عقب در گله های دام و طیور و بعد مرغ های مادر اینها مشاهده میشن. مورد بعدی پروزیس هست. دوستان ببینید پروزیس یعنی ضعف تاندون ها در طیور. اینو باید مد نظر قرار بدیم که اگر منگنز جیری ما کم باشه تاندون های طیور، چه حالا شما بوقلمون رو در نظر بگیرید، چه بلدرچین رو در نظر بگیرید یا مرغ‌های تخم‌گذار و گوشتی رو در نظر بگیرید، یک ضعفی رو در پاهای طیور شما مشاهده می‌کنید که مربوط به تاندون هاست. اگر شما منگنز رو در واقع در جیره خودتون اضافه کنید، این ضعف عضلانی مربوط به تاندون ها برطرف میشه. اینو باید از اول به جیره حتما اضافه کنید که در وسط شما مواجه با مشکلات اینچنینی نشید. اگر این ضعف عضلانی رو شما دوچار بشید، مرغ‌ها و طیور شما در سالن میشینن، نمیتونن بلند بشن. حتما این نکته رو مورد توجه قرار بدید. مورد بعدی بحث بازده تولید مثل است. بازده تولید مثلی ما
در کمبود منگنز دوستان پایین میاد. حتما باید این رو مد نظر قرار بدیم که ما سرمایه بسیار زیادی رو برای دام و طیور خودمون و گله های خودمون در واقع صرف کردیم و هزینه کردیم و اگر با مشکلات اینسولینی مواجه شدیم حتما باید دانش لازم رو برای برطرف کردن چنین مشکلاتی رو هم داشته باشیم که بتونیم سریعتر این رو برطرف کنیم. مورد بعدی استخوانسازی در بدن دام و طیور هست. منگنز هر چقدر میزانش پایین تر باشه استخوانسازی در بدن دام و طیور هم پایین میاد. دوستان این رو مد نظر قرار بدن. مورد بعدی که خیلی مهم هست، البته در پرورش بزها بیشتر دیده میشه، بحث سقط جنین در بزها هست. دوستان این رو مد نظر قرار بدن. در صورت کمبود منگنزمون سقط جنین در بزها اتفاق میفته. مورد بعدیمون آبسه های کبدی هست. اگر منگنز در جیره های غذایی دام و طیور اتفاق بیفته ما آبسه هایی رو در کبد مشاهده میکنیم که اینم در واقع مربوط به منگنز هم اینم ما حتما باید رعایت کنیم. در دادن منگنز این رو دوستان شوخی نگیرن، هرچند مقدارش کم هست. در ویدیوی قبلی هم ما مخلوط کردنش رو هم گفتیم، میزان 50 تا 60 گرم حتی اکثر تا 70 گرم رو باید این رو مخلوط کنید. این رو جدی بگیرید. بعضی از دامداران یا کارگرانی که در حوزه دام و طیور هستن میگن به اندازه 2 تا حب قند اینو ما به 1 تن اضافه کنیم یا نکنیم چه ایراداتی رخ میده. این رو در واقع جدی بگیرن دوستان عزیز. در دامها و دامهای بزرگ و دامهای در واقع کوچیک هم شما باید این رو رعایت کنید. از مکمل‌های معدنی و مکمل‌های لیسیدنی حتما در جایگاه‌های خودتون سعی کنید این رو مورد استفاده قرار بدید. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر نظری داشتید حتما برامون کامنت کنید تا بتونیم در اسرع وقت به سوالات شما عزیزان پاسخ بدیم. خیلی ممنون. خدا نگهدارتون.